السلام علیکم دوستای نهایت گرامی، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. خوش آمدین در دلنواز پرودکشن و امروز میخوایم قچم یک موضوع مهم را قچم گپ بزنم و تا بین از این گفتار از ما انشالله شما هم بلیزی کوشش کنین که عمل کنین و این رسم و رواج بد را از بین معاشره و از بین قوم خو گم کنیم. و این موضوع است موضوع ناکویی که در هر جای مردم ها بیکوی طول شده مور نان خوردو، یا توی باشه یا فاتحه باشه یا خیرات باشه یا قرآن خوانی باشه یا نظر باشه. دوستان نگفتنم نه، امروز در بین معاشره از ما اگر یک نفر توی میگیره، اگر میمان چی میشه 800 نفر او خرج میگیره 1200 نفر و بعض وقتای ترم شده که 1200 او خرج گرفته بازم کم شده و میمانی اصلی از او بوده 800 تا 1000 و امروز در هر چیز امروز معاشره از ما و شما خرج اضافه میگیره. چرا میگیره؟ به خاطر که ما بین معاشره از ما و شما الحمدلله مردمای بیروی زیاد هسته که بغیر کوی در هر جایی که دید که نان درگه طول شده مور نان خوردو، که این بسیار بد رواج است و این رواج را ما و شما میتونیم که ختم کنین و باید این رسم و رواج از بین از ما و شما ختم شونه. مگه چیزی که کشت کردی امور دیرومونی، اگر امروز تو بیکوی ده هر خانه طول شده موری، اگر بلیزی مو کار نکدی و این را استاد نکدی صبح این میتر که تو اگو میمان داشتی تمام طول زده خانه است تو بلده نان خورده اومه و نگفتن نم نه دوستا. اگر یک نفر یک چاشت یا شاو یا سوپ نان نمخره یا دخانه از خود خونان مخره بله از او اگو رقم فرق نمیه. اگر خدا نخواسته امی یک نفر 1200 نفر را یک جای نان بدیه یا 2000 نفر را خرچ بگیره نان بدیه ده یک چاشت بسیار بلیشی بوج مایه و خرج اضافه مایه. کمر از اون مرتکه شاید میده شونه و شاید او دارایی خوره بله امزو یک روز دیه. پس باید ما و شما کوشش کنیم که رسم و رواج ختم شونه و دوباره ایتر کارای خون نکنیم.